بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. همچنین الان سوالاتی در دست بنده قرار داره که اولین سوالیمون انشاءالله که برنامه رو باش آغاز خواهیم کرد اینی که سوال کننده میفرمایند در حدیث اومده که اگر کسی بعد از نماز صبح در جای خود بماند تا طلوع خورشید و سپس 2 رکعت نماز بخواند ثواب حج و عمره میبرد. سوال من اینجاست که حال که در مساجد بعد از نماز صبح مباشرتاً بسته می شود، اگر کسی در منزل خود بیاید و بنشیند و مشغول ذکر گردد تا خورشید طلوع کنه و سپس 2 رکعت نماز بخونه، آیا این ثواب براش نوشته می شود یا نه؟ خب بعد سوالش قسمت بعدی بود که متوجه شدیم و آن این که اگر موانعی وجود بیاد انسان نتونه، خصوصا در این ایام که کرونا وجود داره و مشکلاتی هست که قانونا ممنوع هست که انسان متول کنه در هر مجالس و در گردهماهی‌ها و در مساجد و اینا، اون اجر ثوابی که حالا چنانچه در این سوال مطرح شده کسی بمونه در بعد از نماز صبح تا اینکه مشغول ذکر باشه تا خورشید طلوع کنه و بخواد نماز بخونه که ثواب اجر و ثواب حج و عمره براش نوشته میشه. آیا الان در منزل اگه کسی این کار بکنه آیا این براش نوشته خواهد شد یا مختص هست به مساجد و آیا این مشکلاتی که پیش میاد بر امت و در عالم اثری داره برای حفظ این ثواب برای امت ام لا؟ در حدیث هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که من صلى الغداة في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة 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 أو كما قال صلى الله عليه وسلم. روایت در ترمذی هست، در سنن هست و بزرگان اون رو تحسین کردن، من جمله شیخ آلبانی رحمه الله، که این حدیث فرمودن که حالا حدیث حسن هست، یعنی ضعیف نیست، بیشه در فضایل اعمال میشه به هر حال اونس گرفت، استفاده کرد و ذکر کرد. در نص حدیث یعنی کسی که نماز نماز صبح رو در جماعت بخونه و بنشینه در محلی که نماز خونده و مشغول ذکر خدا باشه و تسبیحاتش تا اینکه خورشید بالا بیاد و 2 رکعت نماز همون نماز شروق یا نماز ضحا هست بخونه و در این صورت اجر حج و عمره براش نوشته خواهد شد. حالا اولا اون چی در حدیث هست نماز فجر هست و در مسجد هست، فی جماعتین، در مسجد هست، در نماز جماعت. لفظ حدیث به این صورته و ظاهر حدیث این رو میرسونه که این مختص افرادی است که به مسجد میرن و در به هر حال این شروط رو به جا میارن، اینکه بعد از نماز میمونن و مشغول ذکر هستن تا خورشید طلوع کنه و 2 رکعت نماز بخونن. حال اگر این پیش بیاد اما افرادی که حالا عادت دارن به این امر و بر این امر به هر حال عادت کردن که بنشینن در مسجد و واقف هستن بر ثوابش و به قصد اینم منشینن، اما امروزه به هر حال بیرونشون میکنن از مسجد، نمیذارن که این اجر و ثواب براش نوشته بشه. حالا اگر این کار رو بیاد در منزل انجام بده، نمازشو خونده برمیگرده به منزل و در مسجد در محل منشینه، در حال محل مختصی به هر حال مشغول ذکر و ورد خودش است و بعدم داره که نماز شروعش میخونه به این نیت، حقا به این نیت که این اجر محروم نشه و این اجر براش نوشته بشه و اینها. حالا این ثواب خواهد برد یا نه، این بنا به مسائل دیگر و قیاس از مسائل دیگری که در حج است. اولا انما اعمال بالنیات، ثم همچنین
که عذر معمولا اون اجر صحیح رو خراب نمیکنه و از بین نمیبره، بلکه عذر اگر موجه باشه، مشروع باشه، اون اجری که برای انسان معمولا در صحتش نوشته میشه در حال مریضیش هم و در حال عذرش هم چیه براش نوشته میشه. و بنابر این اساس امید هست که طبعا اون فردی که به این نیت برگشته به منزل و نشسته و منتظر هست بر این ثواب و نماز شروعش رو بخونه، طبعا انشاءالله که این براش نوشته خواهد شد و این ثواب رو خواهد برد. چنانچه در حدیث هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم توصیه میکنه امت رو اینکه در زمان صحت به هر حال عباداتشون رو درست انجام بدن، بگم که به صورت کامل انجام بدن، تا اینکه در زمان حالا نتوانستم ها این اجر براشون چیه نوشته بشه. خود من صحتك قبل سقمك و من حیاتك قبل موتك او کما قال الله صلی الله علیه و سلم. بس میگه که اون ارزش ها رو به دست بیار، در هنگام حریص باش برای به دست آوردنش در زمان که شما صحت دارید و صحیح هستید، سالم هستید، تندرست هستین. اما وقتی که انسان عذر داشته باشه معنیش اینه که وقتی که انسان مریض هست که نمیتونه، این اون امر براش چیه انشالله نوشته خواهد شد. پس امیدوارم که حالا کسی این به این نیت باشه و این به این نیت بنشینه، اجرش چیه محفوظ باشه نزد خداوند عزوجل و اجرش براش نوشته بشه. بریم برای سوال بعدیمون. کسی که بایستی غسل فرض انجام بدهد اگر وقت نماز ازش بگذره در صورتی که او حمام داره میکنه، آیا گناه دارد یا نه و اون نماز قضا دارد یا نه؟ ببینید خب سوال چند برداشت ازش میشه. اینکه حالا برداشت اول اینه که من الان برداشت کردم اینه که کسی مشغول به جا آوردن این عبادت بوده، این غسل بوده تا اینکه وقت ازش سر رفته، وقت تمام شده. ببینید اگر عذر برطرف شده باشه که میخواد شما غسل به جا بیارید و بعد از برطرف شدن عذر مباشرتاً در که علم داشتین به انتهای عذر حالا فرد رفته مشغول غسل شدن شده، وقتش کم بوده، حالا وقت نماز سر رفته، وقت نماز دیگری رسیده، آیا این گناه داره؟ نه، این گناه نداره، زیرا که مباشرتاً بر حسب علمش که انتها پیدا کرده حالا مشغول شده برای برطرف کردن اون عذر و به جا آوردن غسل، وقت براش نمونده و تأخیر تعمدن نبوده درش. خب طبعا این گناه نداره. و از اونجایی که وقت وسیع بوده برای در یک نماز، بله علما گفتن که به هر حال میبایستی چیه این وقت رو قضا کنه. هرچند بعضی از علما در مقابلش گفتن که این وقت چون وسعت حالا غسل که واجب هست نداشته و همچنین نماز، پس قضایی براش وجود نداره، اما به رفع به هر حال شک و تردید و من باب احتیاط در این مسائل انسان قضا کنه بهتره. اما ببینید اگر فردی عذرش برطرف شده باشه در همون اوایل وقت یا بعد از دخول وقت به مدت کمی، حالا ایشون سستی به خرج دادن و این وقت و اون وقت بازیدن، رفتن به آن مثال در وقت ظهر بوده، حالا برفته برای کشیدن غذا و غذا درست کردن یا غذا به آوردن و خوردن غذا و بعدم نشستن شستن ظرف ها مثلا و هی بعدم اینور اونور گشتن و تا اینکه وقت براش تنگ شده، حالا میخواد بره برای انجام حالا غسل و بخواد که وقت تمام میشه و غسلش طبعا در حمام است که وقت تمام شده، چنانچه سوال میاد خب این طبعا گناه داره، این بدون شک گناه داره و این بدون شک این نمازش قضا داره، زیرا که تأخیری که اومده به دست الان رسید اینجا براش مقصر در اصل خودش بوده. ایشون میتونستن که در همون اول وقت بپردازن به این مسئله بعد از انقطاع به هر حال العذر و خب غسل رو به جا بیاره، بعد برسه به حالا شستن ظرفا و دیگر مسائلی که داشته یا تلفناتی که داشته. اما اینکه اگر خودش مقصر نبوده دیگه بگیم که نه گناهی نداره و مشکلی هم براش نیست. امیدوارم که خداوند به همه توفیق بده و تا برای در ادای عبادت و به جا آوردن عبادت ها در سر وقت خودش ما حریص باشیم. این خیلی امر مهمی است طبعا
و دلالت بر ایمان فرد داره که انسان حریص است عبادتش رو در موقع انجام بده و هی وسوسه داره که نکنه به تأخیر انداخته بشه و اینکه دلهوری داره که بالاخره نمیتونه آرامشش به دست بیاره با تأخیر یک عبادت یا یک واجب. این دلالت بر ایمان داره که امیدوارم خداوند ایمان همه رو زیاد و محکم کنه. سوال بعدی ما اینه که برادری میفرمایند یا خواهری حکم نوشیدن آب در حال ایستادن چیست؟ شنیدیم که این کار درست نیست، یعنی آیا این آن چیزی که ما می نوشیم آب در این صورت حرام میشه؟ نه، کسی فکر نکنم کسی گفته باشه اولا کسی که در حال نوشیدن حالا از غذا و آشامیدن‌های طیب خودش حلال خودش داره می نوشه و اون چیزی که به هر حال به دست آورده از حلال دیگه حکم تحریمشو بدن، به هیچ عنوان فکر نکنم هیچ احدی این حکم تحریم رو بده که به مجرد حالا صفت اون کسی که این کار میکنه حالا ایستاده باشه، نشسته باشه، اصلا خوابیده باشه میگیم که داره حرام. ببین اگر مسئله تکبر باشه، مثلا طرف حالا روی یک دست خودش انداخته در حالت تکبر اینو میشونه، میگیم که این نه این که نوشیدنی حرام داره میخوره، اما میگیم حالتی که به خودش گرفته این حالت تکبر است و این حالت حرام هست مثلا، اما نه این که آن نوشیدن. حالا برمیگردیم به سوالی که مطرح شده که در حال ایستادن آیا نوشیدن آب و هر چیزی دیگه درست هست یا نه یا ممنوع هست میگیم شرعاً. ببینید در حدیثی اومده از رسول الله صلی الله علیه و آله که نهی فرمودن از این که انسان ایستاده چیزی رو بنوشه. در حدیث هست که نهى رسول الله صلی الله علیه و سلم عن الشرب قائما، در صحیح مسلم هست. و اما باز در احادیث های اومده، خب حضرت علی رضی الله عنه میگه ایستاده آب می‌نوشیده و دیگران بهش نگاه میکردن، در روایت اومده یعنی تعجب میکردن، نیست که بد میدونستن که حالا اونم از حضرت علی رضی الله عنه سر بزنه که ایستاده داره چیزی رو مینوشه. اینجاست که حضرت علی متوجه میشه، بعد بهشون میفرماید که ظاهرا شما دارید انکار میکنید و چیزی بد میدونید، در صورتی که اگر من ایستادن بنوشم رسول الله صلی الله علیه و سلم را دیدم که ایستادن نوشیدن و اگر نشسته بنوشم باز هم رسول الله صلی الله علیه و سلم را دیدم که در حال نشسته چیه نوشیده. و در حدیث هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت ابن عباس میگه من آب زمزم به رسول الله صلی الله علیه و سلم دادم، ایشون ایستاده اون رو نوشیدند. پس که حدیث هم صحیح هست متفق. پس احادیث هم در این وارد شده و هم در حالت نشستن، اما اون چیزی که در حالت نشستن هست اکثر احادیثی که هست فعلی هست، اما در نهی قولی هست و میدونید که قول معمولا محکمتر هست و اصیلتره و طبعا بهش اعتبار داده میشه و نهی میگن که دلالت بر خب دیگر حرمت میرسونه، اما وجود احادیث های عملی رسول الله صلی الله علیه و سلم در این امر اون رو به جواز مبدل میکنه. میگیم که حالا افضلیت به خودش میگیره. ببینید افضل اینه، بهتر اینه که انسان بیسته، اما ایستادن دیگه فعل رسول الله دلالت بر جواز آن دارد. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از این برنامه انشاءالله این مطلب رو حالا دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود که درباره نوشیدن بود با در حالت ایستادن و همچنین ذکر شد که افعال رسول الله صلی الله علیه و صحابه این که در حال ایستادن چیه نوشیدن که گفتیم که دلالت بر جواز داره. حالا در اصل اون چیزی که رسول الله صلی الله علیه و انجام داده و ذکر شده و اومده در اصل میخواد تیسیری باشه برای امت، یک آسانی میخواد برسونه برای امت. این که درست هست که نهی اومده و که میگیم دلالت بر فضیلت و برتری داره در این حالت نشستن یا در حالت نشستن خوردن یا نوشیدن باشه، اما این نیست که حالا طبق اصول و قواعد به هر حال
اصول فقه بر این باشه که بگیم حالا هر نهی دلالت بر تحریم داره، نه، بلکه میخواد بگه فضیلت هست، بهتر هست که امت به این صورت به هر حال بنوشند. میدونید که از امتیازات دین اسلام و شریعت مبین اسلام اینه که نه تنها به عبادت پرداخته، بلکه راه و روش زندگی را به من و شما آموخته. و ببینید نحوه نوشیدن، نحوه خوردن، نحوه خوابیدن، حتی انسان برای قضای حاجت اون کاملا روش ها رو بیان فرمودند. انسان با پای چپ میره وارد بشه، با پای راست بیرون میاد، ادعیه‌ای میخونه و علل و حکم این رو بیان میکنه. نحوه خوابیدن در طرف دست راست میخوابید، با وضو میخوابید، این اذکار رو میگید. بلند شدن همچنین و چه ساعت انسان بلند بشه. تمام اون چیزی که به نفع یک فرد هستی در مسائل شخصی خودش و چه در مسائل امور اجتماعی بهش اشاره کرده و بهش پرداخته و به اونها به هر حال خط و مشی رو نشان داده برای ما که این امر رو بهتر هست و فضیلت هست. پس این تضاد وجود نداره که فکر کنیم حالا اونجا نهی شده و اینجا خودشون انجام دادن، این معناش آیا این تضاد هست؟ چطوری هست در دین اسلام تضاد وجود داره؟ نه خیر، تضاد وجود نداره، بلکه برعکس بنا به رحمتی که میخواد شامل حال ما باشه این مسائل رو چیکار میکنه؟ وسیع میکنه و بیانگر این هست که با این روش اگر باشه براتون بهتر و افضلتره، اما این روش هم اگر انجام میدید گناهی براتون نوشته نخواهد شد و نیست. اینجاست که شاید در ظاهر افراد فکر کنن که حالا این تضاد وجود داره، در صورتی که چنون چیزی نیست. و همچنان که امام رحمه الله النووی رحمه الله در المجموع میفرمایند همه این احادیثی که ذکر شده در نحوه نوشیدن آب، نشستن یا ایستادن که حالا وارد شده و آثار، همه اینها صحیح هست و دلالت بر صحت داره و بلکه میخواد بیانگر رفع مشکلی است از امت که امت همیشه بخواد کار رو انجام بده که فضیلتش بیشتر باشه، به همین رو تشویق داده. و این جمع بین احادیث هست که انسان به هر دو حدیث رو میتونه چیکار کنه؟ عمل کنه. هر وقتی که قاعده هست وقتی که احادیث در ظاهر تضاد باشه با هم دیگه، انسان سعی میکنه که درش تدبر کنه و احتمالاتی که وجود داره در بیاره و نحوه عمل کردن به هر دو، جمع کردن حدیث رو چیکار کنه؟ کوشش کنه تا اینکه به حدیث ها همه عمل کرده باشه. این افضله. حالا بعضی موقعی که نسخ وجود داره این دیگه اون صراحت درش وجود داره، یعنی که تاریخ تقدیم و تأخیرش مشخص هست که فرق کنه. اما عمل بهتر افضل اینه که انسان جمع بین احادیث باشه و بین احکام که انسان انجام. آیا باز در لابلای سوال هست که آیا رو به قبله خوردن نوشیدن این مستحب هست؟ علما فرمودن که هیچ روایتی که دلالت بر این داشته باشه وجود نداره. هیچ روایتی دلالت بر این امر نیست که حدیث صحیح در این باره اومده باشه که حالا در هنگام نشستن و میخوان آب بنوشن حتما رو به قبله باشن. نه، احادیثی اومده که در خوردن آب زمزم حالا به اشاره شده که این مستحب هست. حتی اینم علما گفتن نه، بیشتر چنین چیزی نیست که در نوشیدن آب زمزم، بلکه انسان رو به قبله میکنه، رو به کعبه میکنه و انسان میخوره. اما جهت قبله رو که رسول الله صلی الله علیه و سلم این بیان کرده باشن برای امت، چنین چیزی وارد نشده و نیست. میریم مثال بعدیمون که یک سوالی است. اگر مادری بیاد سحر کنه تا اینکه پسر و زن پسرش با هم دیگه اختلاف پیدا کنند یا از هم دیگه جدا بشن، حکم چیست؟ لا حول ولا قوة الا بالله. خب مشخص دیگه. یه مادر بیاد برای اینکه به فکر آسایش فرزندش باشه و برادر و نوادگانش اینا یا زن پسر، و میاد کاری میخواد بکنه که اینا از هم دیگه جدا بشن و اختلاف داشته باشن. اولا که نه فقط برای فرزند بلکه برای هر کسی ضرر رساندن به هر شخصی حرام هست و جایز نیست، حتی ولو این که طرف مقابل
فردی بریء باشه، یعنی بیگناه باشه نسبت به شما، ظلمی نکرده و شما میخواهید به هر حال اون رو در سر بندازید، حتی کافر هم که باشه این عمل حرام است در حقش کسی خود این کار رو بکنه. خود ظلم حرام است دیگه. در حدیث قدسی است که خداوند عزوجل میفرماید من ظلم بر خودم حرام کردن و ای بندگانم پس ظلم در بین خودتون چیکار کنید؟ حرام کنید و ظلم نکنید به کسی. پس ظلم حرام هست که بخواد کسی در حق کسی بخواد ظلم کنه و سحر کردن و اذیت کردن به هر نحوی که میخواد باشه خودی ظلم دیگه. ثانیاً عمل سحر عمل حرام هست، از گناهان کبیره هست. فاعل یعنی ساحر گفتن که کافر شده و از دین برگشته بنا به نص آیاتی که خداوند عزوجل در سوره البقره میفرماید که واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. یعنی تبعیت کردن از اون چیزی که به هر حال وارد شده، وارد کردن بدعاتی که وارد کردن در دین حضرت سلیمان و دنبال روی شیطان گشتند و سلیمان علیه السلام کفر نورزید. و ما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا، یعنی با عمل سحر یاد دادن و عمل سحر انجام دادن سلیمان کافر نشده. سلیمان این کار نکرده که کافر باشه، یعنی این کار رو مرتکب نشده اصلا. یعنی مرتکب شدن و ارتکاب این جریمه یعنی کفر. ولکن الشیاطین کفروا، اونا کفر ورزیدن و عمل سحر را به هر حال دست بهش زدن و به هر حال توسعه دادن و شایع کردن. و همچنین بعد از اون میاد میفرماید که وقتی که میخواستن به کسی را یاد بدند، خب هاروت و ماروت و ما یعلمان من احد حتی یقول انما نحن فتنه فلا تکفر. یعنی چی؟ یعنی ما برای آزمایش های اومدیم اینجا، علی کل حال داریم آزمایش های پس میدیم و برای یک آزمایش هستیم برای شماها، پس شما کفر نورزید. یعنی به تسلیم شدن این که شما بخواید اینو یاد بگیرید کافر میشید، پس کفر نورزید. و همچنین فرمود که در قرآن و یتعلمون ما یضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. و همچنین چیزایی می آمدن که نفع اصلا نداره بلکه اونها چیکار میکنه؟ بلکه ضرر بهشون میرسونه. و همچنین اونها دونستن که در این معامله‌ای که انجام دارن میدن چیه؟ هیچ در آخرت هیچ نصیب بهره نخواهند داشت، زیرا که کفر است دیگه. پس از این آیات برداشت میشه که عمل سحر کفر هست و ساحر میشه کافر. و در روایت بعد اومده که اصلا نحوه کشته میشه، حالا میزنش با نعال و با هر چیز دیگه، این باید کشته بشه. و این فتوای علما و اصحاب مذاهب های اسلامی این که ساحر کشته میشه، اصلا خونی نداره. پس این حرام هست کسی که حالا خودش این کار میکنه، یعنی کسی که ساحر است، علم سحر رو یاد گرفته و میخواد سحر کنه، و پس این داره مرتکب حرام میشه. و برگشتن از این امر نیاز به توبه نصوح داره، این که بدون اشتباه کرده و این که بدون کافر شده براش و میخواد به اسلام برگرده و باید غسل بزنه و استغفار کنه و عذرخواهی کنه از خداوند عزوجل و ایمانش رو چیکار کنه و از نو ایمان بیاره، یعنی اونها چی گذشته تموم شده. تا این حد علما براش گفتن. حالا کسانی که این کار رو انجام میدن، میرن در نزد سحره، اینها میخوان این کار رو انجام میدن، این هم حرام است، این هم ممنوع هست. اولا که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که کسی که بره پیش ساحر و ازش سوال کنه لا تقبل صلاة لیله 40 لیله او کما قال صلی الله علیه و سلم، عبادت نماز 40 شبش چیه؟ قبول نمیشه. اما در مرحله بعدی میفرماید که کسی که من اتى عرافا او کاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلی الله علیه وسلم. یعنی کسی که بره پیش یک پیشگو، یک ساحر، بخواد این عمل رو انجام بده و تصدیقش کنه، فکر کنه که میتونه داره این کارو میکنه، رفته برای رفع مشکلش یا برای یک ایجاد کردن مشکلی برای دیگران دیگه، زیرا که اعتقاد داره که این کار انجام میده و اعتقاد داره که این فرد میتونه این کارو بکنه. ببین این دیگه فقط کفر علی ما انزل علی محمد، ببین به یک مرحله کفر رسیده شده.
این زمانی است که طرف میدونه متعمدن میره برای اشکال ایجاد کردن و برای فساد کردن و عمدن این کار رو میخواد بکنه و طبعا میخونید این نتیجه اعمال یک فردی است که این عمل رو انجام میده. یعنی یا اینکه عبادتش قبول نمیشه 40 شب 40 روز، و این که اگر تعمدی باشه و تصدیقش کنه که خطرناک هست، کفر هست. پس سزاوار نیست و جایز نیست که انسان کسی بخواد حالا نه در حق فرزند بلکه در حق هر کسی از دوستان، آشنایان، همشهریان بخواد انسان این کار رو انجام بده و این کاملا حرام هست، مردود هست و نیاز به توبه داره و فرد باید توبه کنه و برگرده به خدای خودش و دست از این کار برداره و حتی هر زمانی به این فکر بیفته اون رو یک نوع وجداناً عذاب ببینه، تعذیب ببینه. بله. حالا اگر این برای کسی پیش اومده باشه، کسی که حالا این براش پیش اومده باشه، حالا چطوری میشه خودش رو علاج کنه؟ این طبعا با قرآن و معوذات و اینهاست. اولا که ایشون میبایستی بدونن که اون شخص مریض بایستی بدونه که علاج این خداوند عزوجل هست که براش فراهم میکنه، نه کسی دیگه. نباید توجه کنه، نباید بره پیش ساحری که حالا ساحر بخواد این کار براش کنه. خود رفتن پیش ساحر اصلا ممنوع هست. شاید در عموم این لفظ وارد بشه که من اتی کاهنا او عرافا و صدقه بما یقول، و تصدیقش کنه دیگه. و میدونه وقتی میگه من علاجت میکنم و تصدیقش کنه بله میتونه، در صورتی که و ما هم بضارین من احد الا باذن الله. علاج اینا همه پیش خداوند عزوجل، ضرر رو نمیتونه مگر که خداوند به هر حال تقدیر کرده باشه و الا نمیتونن این کاری بکنن. پس اولا که این اعتقاد داشته باشه و بر اساس این اعتقاد بره پیش که علاج دست خداوند هست. تضرع، زاری، دعا، نیایش کنه به خداوند عزوجل تا اینکه براش رفع اشکال کنه و این مشکل براش حل بشه. در پی این باشه که حالا خب علما و بزرگان اهل تقوا، کسانی که هستن میشناسدشون، ساحر از سحر و این اعمال باطل دور هستن، حالا براش بخونه مانع ایجاد نمیکنه که اون براش بیاد رقیه شرعی کنه، براش دعاهای خونه. سوره شما میتونید میبایستی بیش از التزامتون بیشتر از حد، بیشتر از اول باشه. دعاهای به هر حال صبحگاهان و شامگاهی رو حتما بخونه، همون الحمد و سوره اخلاص، قل هو الله احد و همچنین معوذتین قل اعوذ برب الفلق و رب الناس انسان بخونه و به خودشو رقیه کنه خودش ان شاء الله تعالی و این سبب علاج خواهد بود ان شاء الله تبارک و تعالی. ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه ان شاء الله مطلب دنبال میکنیم. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو دنبال میکنید. پس این سوالی که حالا درباره ابطال سحر گفتم که با قرآن و دعا و نیایش و اذکارهایی که هست شما میتونید به هر حال این رو بخونید، روی خودتون رو روی آب بنوشید و همچنین با زیت زیتون که زیت مبارک هست، روغن زیتون که روغن مبارکی است، همچنین خودتون رو بمالید، بدن رو ان شاء الله که شفا پیدا خواهید کرد. سوال بعدی ما این سوال رو به پایان میبرم. سوال بعدی ما که میفرماید، خواهر میفرماید اگر کسی ابروهاش بزرگ باشه پرپشت آیا میتونه اون رو کوتاه کنه؟ بله، اگر ابروی به هر حال از حد اعتدال بیشتر باشه، حتی وسطاش با هم دیگه متصل باشه، کسی بخواد حالا اون رو کوتاه کنه، اون رو به هر حال مرتب کنه و به صورت عادی و طبیعی درش بیاره، این جایز هست و مشکل ایجاد نمیکنه و گناهی هم نداره. اما اگر کسی بخواد اون رو یک ابروی طبیعی بدون اشکال بخواد اون رو بکنه، به هر حال باریکش کنه با کندنش، این نهی شده و نهی شدید هم هست، درش نفرین هم هست، لعن هست که روایت شده. پس انسان میبایستی بر حذر باشه و اون چیزی که ما میبینیم به هر حال حالا از هر جایی اومده باشه، از بین اهل کتاب یا از هر جای دیگه، راه و رسم هایی که آوردن برامون نپذیریم و اون چیزی که تضاد داره با دین و عقیده و به هر حال و معتقداتمون، اینو نپذیریم و اون رو ما با اون عمل نکنیم و سزاوار نیست، زیرا که اسرار حکمتی که باشه برای منافع خود شخص هست بدون شک. اینه که
انسان باید احتیاط داشته باشه، احتیاط کنه و از حد خارج نشه. سوال ما بعدی این که میفرمایند نماز وتر رو با یک سلام بهتر است که خونده بشه یا با چند سلام؟ اولا میدونید که نماز وتر یک از نمازهای با اهمیتی است، یک از سنت‌هایی است که زیاد بهش اهمیت داده شریعت اسلام، تا اینکه حضرت ابوهریره میفرمایند یکی از توصیه‌هایی که به من کرده رسول الله صلی الله علیه و سلم این که نماز وترم رو بخونم، خب و ان اوتر قبل ان انام، یعنی این که نماز وترم آخه چیه فراموش نشه، حتما نماز وترم رو میبایستی بخونم. و اینجاست که حتی فقها و مذاهب اسلامی نسبت به حکم این نماز تا حدی رفتن پیش که مثلا در مذهب ابو حنیفه رحمه الله میفرماید که این واجب هست، یعنی فرد میبایستی بخونه. حالا قوت فرض نداره اما لازم هست که اون فرد چیه این رو به جا بیاره. اما جمهور علما بر این است که مستحب هست و نه که مستحب بلکه سنت مؤکده هست که این خونده بشه و نبایست انسان اون رو رها کنه تا حدی که من لم یوتر فلیس منا اومده. و این نسبت به فضیلت نماز وتر هست و که وقت آن معمولا از بعد نماز عشا شروع میشه و تا طلوع فجر، تا اول وقت فجر که اذان فجر میده، اون زمانش هست، وقتش هست. افضل اینه که انسان اون رو به تأخیر بندازه تا آخرین نمازهاش باشه در اون 24 ساعت گذشته که حالا قبل از طلوع فجر این نمازو میخونه. اما افرادی که خب میترسن به هر حال خواب برشون غلبه کنه و اینکه عادت دارن مستقیما میخوابن تا نماز فجر، قبل از که بخوابن نمازهای قیامشون رو میخونن و همچنین نماز وتر رو همونجا میخونن تا اینکه نمازشون به هر حال وقت براشون نگذره. و حالا تعداد رکعاتش هم اقلش یک رکعت هست. انسان میتونه یک رکعت نماز قیامش خونده بعد یک رکعت نماز بخونه، الله اکبر، رکوع میکنه، بعدم بالا میاد دعا میکنه و حالا قنوت میخونه و هر دعایی که میخواد میخونه، بعدم به هر حال میره سجدتین. این یک رکعت است، یا اینکه حد وسطش 5 رکعت باشه، 3 رکعت باشه یا 5 رکعت باشه. حد اکثرش هم به هر حال 7 رکعت 9 رکعت اومده هم ذکر شده. و اما یک سلام خوندن و 2 سلام خوندن که هست، اصل اینی که ببینید میگیم که هر دو روایت اومده، هر دو روایت وارد شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم 3 رکعت را با یک سلام خوندن و روایت هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم از 2 رکعت سلام دادن و رکعت دیگر همچی منفصلانه باز خوندن. همین اینها روایت هست که از ام عایشه میفرماید که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم لا یسلم فی رکعتي وتر، در رکعت وتر سلام نمیداد، یعنی بلند میشدن نماز، یعنی یک سلام میخوندن. و حضرت ابن عمر فرمود که کان یفصل بین شفعه و وتره بتسلیمه، یعنی حضرت ابن عمر میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم بین 2 رکعت شفع و وتر با سلام فاصله میانداخت. پس احیانا رسول الله این کارو میکرده و احیانا رسول الله این کارو میکرده. همه اینها رو انجام میداده تا اینکه امت اون چیزی که به هر حال عمل کنه مشروع باشه، تا اون چیزی که به هر حال حالا نفساً براش راحت تره که انجام بده و بهتره که براش انجام بده، اون رو انجام بده و دلیل شرعی هم وجود داشته باشه براش. اینطور نباشه که حالا حتما مرتکب کار خطایی شده شرعاً، نه. پس همه اینها هست و همه اینها وارد شده و صحیح هست. شما میتونید که 3 رکعتتون با هم بخونید. هر کسی بخواد که 5 رکعت بخونه، بله هر 5 رکعت میخونه و با یک سلام. و کسی که 8 رکعت یا 9 رکعت میخواد، 7 رکعت با 9 رکعت میخواد بخونه، علما گفتن باز میتونه همه با هم با یک سلام بخونه، اما قبل از سلام به عنوان تشهد اول رکعت، مثلا کسی که میخواد 9 رکعت بخونه رکعت 8 تشهد میخونه، بعد بلند میشه مثل تشهد دوم دیگه و رکعت آخر هم میخونه. اینم گفتن علی کل حال کسی با یک سلام بخونه مانعی نداره، کسی با 2 سلام بخونه مانعی باز نداره. بله او ذکر شده نسبت به سوره هایی که خونده میشه که در رکعت اول حالا
رکعت شفع سبح اسم میخونه و در رکعت دومش قل الکافرون میخونه و در رکعت سوم سوره اخلاص میخونه. این هم اومده که معذرت میخوام، این هم وارد، همه اینا مستحب سنته. اینطور نیست که کسی اگر حالا فلان سوره حفظ نداشته باشه دیگه نخونه، نه خیر، میتونه سوره کوتاه‌تر بخونه، سوره های دیگه بخونه، اون چیزی که حفظ داره بخونه و هیچ موانعی ایجاد نمیکنه. یک سوالی است که حکم خوردن گوشت یا به هر حال جگر حیوان و قلب حیوان قبل از پختن جایز است یا نه؟ بله، یعنی حالا کسی شاید عادت داشتن که معمولا قبل از پختن گوشت اون رو به هر حال میجوند و میخورند. آیا این جایز است یا جایز نیست یا دیگر اعضای بدنه؟ اون چیزی که در حلیت و حرمت یک حیوان اثر داره ذبح شرعی است. حیواناتی که حلال گوشت هستن اگر ذبح شرعی براشون ایجاد بشه حلال هستن و اگر ذبح شرعی نباشه، قبل از ذبح باشه، طبعا حرام هست. پس اون چیزی که گوشت رو مبدل میکنه از حرام بودن به حلال بودن همون عمل ذبح هست، عمل سربریدن حیوان. اما پختن اثر آتش در اون این سبب حلال بودن و حرام بودن نیست، بلکه یک وسیله است برای اینکه انسان بهتر بتونه از اون حالا غذا استفاده کنه. شاید اون رو مبدل کنه از یک مرحله به مرحله آسان خوردن، مسئله که نشه انسان بخوره، بعد به مرحله برسه که بتونه بخوره. پس خود پختن یک غذا اون رو حلال نمیکنه. حالا شما به هر حال گوشت خنزیر 24 ساعت هم بذاره رو آتش، مثلا بذاره سوپ بشه، خب حلال نیست. اما گوشت گوسفند حلال هست. اما قبل از پختنش اگر ضرری نداشته باشه برای بدن انسان مانعی نداره که انسان بخوره. حالا مکروه هم حتی گفتن حالا مکروه هست، فقط شاید مشکلی داشته باشه برای انسان، حالا سوء هاضمه پیدا کنه انسان یا مشکل دیگه براش پیش بیاره دیگر. به هر حال اون اثراتی که داره میگیم حالا این مکروه هست یا مباح هست، ولی مانعی نداره، مباح هست، انسان میتونه بخوره، میتونه که بپزه بخوره، قبل از پختنش بخوره، هیچ مانعی نداره. یعنی که حالا شاید آغشته به خون باشه این مسائل، خب خونهایی که اگر ریخته باشن روش میگیم که برای باید شسته بشه، باید به هر حال برطرف بشه. اما خونهایی که در لابلای اون باشه این دیگه مانع ایجاد نمیکنه، این مشقت هست کنار زدنش. پس خوردن گوشت حیوان قبل از پختنش درسته، مگر اینکه حیوانی ذبح نشده باشه. خدمتتون عرض کردم حالا پاش شکست، تکه شد، به هر حال افتاد بیرون، کسی برداره بخواد اون رو حتی بپزه بخوره، نه دیگه، این حکم میته پیدا میکنه به خودش، حکم مردار هست. یعنی اگر حیوانی زنده گوشتی از بدنش جدا بشه و کسی بخواد اون گوشت رو بخوره، این ممنوع هست، این حرام است، زیرا که حیوان زنده هست، زنده نمیشه اون رو خورد. و علت تحریمش هم شاید همین باشه که حیوان زجر میبینه و اگر شریعت این رو اجازه میداد، خب حیوان میدونید که اسلام حتی به حیوانات هم رحم کرده و احکام خاص خودش براش بیان کرده. پس ظلم کردن به هر چیزی حرام هست و همچنین ذوات الارواح که حیوانات باشن، پس این جایز نیست مگر اینکه ذبح شرعی شده باشه. درسته. سال بعدی ما میگه که کسی وصیت کنه که در فلان منطقه یا فلان مقبره دفن بشه، آیا این وصیت لازم الاجراست برای ما یا نه؟ حالا اگر این مصارفی بخواد داشته باشه و ما نداشته باشیم چطور؟ آیا میتونیم در جای دیگه دفنش کنیم یا خیر؟ ببینید وصایایی که واجب است انسان وصیت کنه، اون وصایایی است که حالا حقی میخواد ضایع بشه، این با وصیتش میخواد بیان کنه، یا حقی در گردن داره بگیم حالا میخواد بیان کنه، این وصایای واجب هست و عمل به اون هم واجب هست، که زیرا که حق و حقوقی داره ضایع میشه و لازم است که این اجرا بشه. اما اینکه وصیت کنه فلان جا فلان منطقه بخوابوننش، بعد از وفاتش در فلان مقبره ببرنش، این وصیه به هر حال مانعی ایجاد نمیکنه که این وصیت کنه، گناه نداره و اما عمل به اون واجب نیست، خصوصا اگر که
مخارج و مصارفی در دنبال داشته باشه. اگر در یه منطقه‌ای که طرف به هر حال میخوان دفنش کنن، منطقه مسلمان هاست، مقبره مسلمان هاست، هیچ موانعی هم وجود نداره، مشکلی هم وجود نداره، اما ایشون میگه نه من میخوام در فلان منطقه دفن بشم. خب اگر این کار رو بکنن فبه و نعمه، اگر بشو، یعنی اگر مصروفاتی نداشته باشه، مشکلی نداشته باشه، اینها بخوان به وصیتش عمل کنن فنور علی نور، چه بهتر. اما اگر مشکلات خاصی خودش داشته باشه، از نظر قانونی اجازه ندن، مشکل باشه، واسه به هر حال یه روز دو روز به تأخیر بیفته، یا اینکه مصارفی در اصل هست داره در بر داره که حالا ورثه نتونن بدن، و یا ایتام داشته باشه که بخواد از مال ایتام نباید گرفته بشه، در این صورت این وصیت بهتره که عملی نشه، نباید عملی بشه، زیرا که حالا این اموال ایتام هست و یا اینکه میت 2 روز بمونه، این ممنوع هست و هر چیزی باید طبعا عجله درش کرد، خصوصا در دفن میت. پس این لازم است که اجرا بشه و گناهی هم درش نیست، زیرا که حقی ضایع نمیشه و حقی هم اثبات نمیشه، اما مجرد این که در حیات خودش حالا فکرایی کرده که اونجا جماعت هم بیشتر هستن، اونجا خویشاوندان هم بیشتر هستن و مسائل دیگه، معنی نداره. اما اگر وصیت باز بر اساس این باشه که در اون منطقه به هر حال آبا و اقربای من در اونجا هستن و نزدیکان زیارت میان و برام دعا میکنن، بیشتر از اینجا در اینجا شاید من فراموش بشم. اگر این مسائل پشتش باشه، خب میگیم که اولاتر اینه که به وصیتش چیه، جامعه عمل پوشانده بشه و بهتر هست، و الا این واجب و لازم الاجرا نیست. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده، بیش از این وقت نداریم. تا برنامه‌های دیگه ان شاء الله همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.